خب چیه الان چی نوشته؟ شما میدونی این چیه؟ شما میدونی این چیه؟ شما میدونی این چیه؟ نه مرسی دست شما درد نکنه متشکرم. عرض سلام و ادب و احترام. سال 94-5 بود که شروع کردم توی فضای مجازی اینستاگرام فعالیت ساخت کلیپ. سابقه چند ساله بازی توی تئاتر رو داشتم، یعنی یه پیش زمینه از بازی کردن و بلد بودن واسه نویسندگی و کارگردانی و واسه بازی کردن داشتم. با این پیش زمینه وارد شدم و آماتور کم کم شد کار حرفه‌ای. توی این اینستاگرام خدا رو شکر تونستم موفق بشم. یه چند تا جرقه‌ای داشت کارای من، چند تا انفجار داشت به نام مثلا ورود من به کاراکتر شرارت که اولا اسم شرارت بود، همین تسبیح دور گردن و نمیدونم شلوار شیرازی و شلوار کردی و اولین کلیپ رو زدیم و دوست دخترم بهم زنگ میزنه میگه که دوست پسر قبلیم گفته اگه با من نباشی عکساتو پخش میکنم. منم بلند میشم میرم با رفیقام و داداشم میرم تو پارک واسه دعوا، اونا تیراندازی میکنن، همه رفیقای من فرار میکنن. اونجا یه دیالوگ میگم این دیالوگ من خیلی پخش شد، وایرال شد. میگم که عقاب به بالش مینازه، بچه پولدار به پولش مینازه، ولی من به رفیقام مینازم. رفیقای من برمیگردم، همه رفیقام در رفتن، داداشم مهدی وایساده. بعد برمیگردم یه اونا رو ول کن، داداش من خودش یه لشکر مهدی میزنه پس من. میگه که آقا دروغ میگه، من مدفوع کردم به خودم، غیر منم فرار میکردم. این آغاز ورود من به کاراکتر لاتی بود، کاراکتری که تا الان روش دارم کار میکنم و خیلی جواب بوده. اینه بوم ترکید تو زمان خودش و الانم خیلی دوست دارم. با همین کاراکتر ما اومدیم جلو، یه دور مخفی خفگیری زدیم، خیلی جواب بود، خیلی باحال بود، خیلی دوست داشتن. یکم اومدیم جلوتر، رفتیم وارد کاراکتر بچه‌ای شدیم که سر کلاس درس نشستن با نام زنگ آخر. خدا رو شکر اگه بخوام بگم به نظرم آدم موفقی بودم توی فضای مجازی اینستاگرام. ما ورود زدیم به فضای یوتیوب، کنار شما بودیم و اینکه خیلی خوشحال بودم که شما رو هم توی فضای یوتیوب داشتم و میتونستم باهاتون ارتباط برقرار کنم و بتونم لحظه‌ای شادتون کنم. حالا کلیپ‌های خاص یوتیوب رو زدیم، چه خوب چه بد، تونستم به نظرم سرگرمتون کنم. امروز خواستم یه ویدیوی متفاوت بزنم و ازتون تشکر کنم از پشت این قاب که منو دارین نگاه میکنین. دستتون رو میبوسم، مرسی که هستین، مرسی که به من ارزش میدین و دنبالم میکنین و به کارهای من ارزش میدین، به خود من ارزش میدین. من امروز تونستم هدیه‌مو از طرف شما بگیرم، یعنی شما منو تونستین خوشحال کنین با حضورتون، با وجودتون. سری میرم سر اصل مطلب، کش نمیدم. این بسته ایه که امروز به دست من رسیده، دیر چون فاصله خب زیاد. این از آمریکا اومده، بعد اومده ترکیه، بعد اومده ایران، به دست من رسیده. یه چیز خیلی ارزشمندیه که توی ایران فکر کنم شاید 5-6 تا باشه، شاید 10 تا باشه، دقیق نمیدونم چند تا، واقعا اینو دقیق نمیدونم چند تا از این هدیه نفیس توی ایرانه. ولی خب خوشحالم که این هدیه به خاطر حضور شماست. دلیل این هدیه فقط شمایین، فقط شمایین. این هدیه چیزی نیست جز لوح نقره‌ای بی‌نظیر یوتیوب که چقدر خوشگله. دلیل این به خاطر 100,000 نفره شدن کانال منه که حالا البته بگم الان وقتی این ویدیو رو دارین نگاه کنین 120,000 تا شدم، حالا همون هول و هوشه، ولی خب میشه اینو نشون بدین. 100,000 نفر شدیم. حامد تبریزی به شما میباله و خیلی خوشحالم که شما رو دارم، خیلی خوشحالم. حالا اینو دیدین؟ آخ چندش دمتون گرم که هستین. حالا داخلش یه دونه
چیز خیلی باحالی من دیدم و این از ایناست که عرق گیره نمیذاره عرق کنه. اینم دقیقا نمیدونم چیه، اونم بهتون نشون میدم. این خیلی باحاله. اینو خانم سوزان چی بود؟ بگو ویجستیکی. Why your team in World Cup? No. آره این خانم سوزان، حالا خودتون تو کامنت ها بگین دیگه، معاون یا مدیر عامل شرکت یوتیوبه. معاون شرکت یوتیوب اینو با دستخط خودش امضا کرده. خیلی ارزنده است این، واقعا بی‌نظیره. اینم از طرف شما بازم به دست من رسیده که بازم تشکر میکنم. دمتون گرم. بریم آقا اینو به مردم نشون بدیم، به رفیقام نشون بدم، ببینم میشناسن این چیه، اصلا میدونن چیه. خیلی خوشحالم واقعا. مرسی که هستین. هر چقدر بگم بازم کم. عاشقتونم. آهان به خاطر این داستان انرژیمو 10 برابر نه 100 برابر میکنم، بیشتر کلیپ میزنم. جوری کلیپ میزنم که هر روز واسهتون تولید محتوا کنم و بخندونمتون. عاشقتونم. بریم یه چرخ بزنیم و ببینیم آقا اینو کیا میدونن این چیه، داستان این چیه. بریم آقا از چند نفر به صورت رندوم رفیق دوست داشته میخوام بپرسم اصلا بدونن این لوح میدونن چیه، اصلا میدونن این چیز خفن چیه. بریم بپرسیم. بریم. اجازه است فیلم بگیریم؟ من نوکرم. شما میدونین این چیه؟ نه خیر. نه والا من نمیدونم. اطلاع نداریم. اگه بگین چیه من خیلی خوشحال میشم. من نوکرم. شما میدونین چیه؟ اپل. آرم اپل. چه چشای خوش رنگی داری. من نوکرم. ایشون گفتن آرم اپل، اما هم گفتن که نمیدونیم. این آرم یوتیوبه. یوتیوب نوشته پایینش. بله. ولی آرم این آرم برای چی هست اصلا؟ این جایزه واسه من فرستادن از آمریکا به خاطر 100,000 نفره شدن کانالم. 100,000. من نوکر. من خیلی خوشحال شدم عزیزم. شما واقعا برنده این جایزه شدید. من نوکرم. ان شاءالله که همیشه پیروز باشید. خوشی شما عزیزم. عزیزم. از زیارت شما خوشحال من شدم. خاک بادم. مخلصم. فدات شما. قربون شما. من خدمتتون هستم. من نوکرم. فدات. قربون شما. سلام. یه سوال داشتم. بله. شما میدونید این چیه؟ یوتیوب. خدا رو یوتیوبش رو تونست بخونه. خب بقیه خوندم. آره بقیه‌اش کاش میرفتین داخل پاساژ یه مقدار نور تو صورتتون میتوابید. بله. چیه این؟ الان اوکی. یوتیوب حامد تبریزی. خب فرصت نه فرصت پاتک و فرصت نه 100,000 چی؟ سابسکرایب. میخوای توضیح بدی تشنج کرد. آره. من توی صفحه یوتیوب 100,000 نفر رو چون رد کردم، یوتیوب به من این لوح نقره‌ای رو داده به خاطر اینکه این عزیزای دلو دارم. توی صفحه‌ام 100,000 نفر. من نوکرم. بعد شما. من بیشتر رو ببینیم شما بهتون میرسه همه چی. داداش کشتیگیر ها. یکی از چقرهای خوش بدن استان آقا پرسن شما نه. خودت خوبی. من نوکرم دورته یعنی فداچم. الان چون جلو دوربینه نمیخوام زیر یخم دو خم کنم، ولی خب من آدم چقری ام. شما من گوشی. سلام علیکم. سلام آقای هاشمی. جان آقای هاشمی کی رو میخواستی؟ هاشمی رو میخواستم. تو هاشمی هستی؟ آقای هاشمی که ما هاشمی نداریم اینجا. آقا بهترین تبریزیای جهان. 1 ساعت ما رسول کردی بگو اشتباه گرفتی دیگه. تو مر فوش میدی کش که زنگ زدیم بار چنده میتونیم شب تماس بگیره هاشمی که کش هاشمی یگف تا میکنیم خنده میکنی. من نوکرم دور سرته. خاک باد. محبت کرد. خیلی خوشحال شدم. دورت دیگه. بله بله. آقا یه سوال داشتم. شما میدونین این چیه؟ نه. یعنی خود شما یوتیوب خب نمیدونین چیه الان؟ واقعا اصلا. مرسی.
آقا سلام علیکم. سلام خیلی مخلصم، چاکرم، غلامم. آقا علی، امین، احسان میدونین این چیه؟ ها؟ اذیت نکنید. یوتیوب زدم آمد تبریزی 100,000 چیه؟ نمیدونی واقعا این چیه؟ این لوح نقره‌ای کسیه که به 100,000 نفر برسه توی یوتیوب، یعنی 100,000 تا سابسکرایب داشته باشه و این به من تعلق پیدا کرده به خاطر اینکه این دوستایی که منو دارن میبینن منو دنبال کردن. تبریک بهم نمیگی؟ مبارک شه. به دست افتخارم. مبارک تو انگشتی. بابا باریکلا. دیگه از یه زمانی به این وقت همه دماغ تو عمل کردی تو نه؟ دیگه بگیر. خیلی اوضاع خیته. به نظر من این ارزش آینه هم داره. اینا چرا نمیدونن این چیه؟ چیز با ارزشیه. خیلی خوشگله هر چیزی که همو بریم؟ مبارکت باشه. چرا نمیدونی این چیه؟ واقعا خیلی خوشگله. فدات شم. میدونی این چیه؟ نه اطلاعات کامل نداریم. واقعا قلبم گرفت. حالا تو همون اطلاعاتی که ناقص که دارین چیه؟ این شاخصه یوتیوب دیگه. باریکلا. خب برای چیه این الان؟ نمیدونم. برای شماست. آقای تبریزی. به نظر شما چیه؟ نوشته 100K سابسکرایب رو پاس کردیم. باریکلا. پاس کردیم انگار مثلا واحد دانشگاهی. نوشته دیگه پاسیم. پاسیم. من خودم هم نخونده بودم. 100K سابسکرایب. تشکر میکنم از دوستای دور و برم که هیچی نمیدونست. اینو نمیخوندی نمیدونستین چیه نه؟ من حالا نه. تبریک نمیگیم من دست اینا. مبارک آقا. دست شما یه دست مرسی. کی اینجاست؟ میدونی این چیه شما دیگه داره؟ خدا رو شکر شما میشه اون سشوار رو ببر. رسمو ستم من در جریانش بودم که من نوکر. مبارکت باشه. خاک واقعا ما. لیاقت چی داری؟ بله. شما میدونستی این چیه؟ بله. خدا رو شکر. آقا شما میدونی این چیه؟ ایشالا طلایی. جان؟ اطلاع نداری. میخوای من اینجا نگه دارم نگاه کنی؟ آقا مبارک باشه. 100,000 تا دنبال کننده یوتیوب. من نوکر دورتیه. عشق شما بس مبارکت باشه. اطلاع داشتین. قبول نیست. آقا میدونست. ولی خب نمیدونستی هم میفهمیدی این چیه دیگه. آره دیگه. چقدر خوشگله نگاه. چقدر بهت میاد رنگ و رو تو باز کرده است. آره. فکر کنم مثلا این طلاییش دیگه. یا حسین یا حسین. داشت زیاد دور نیست. آره به خدا. زیاد دور. تلاش باید بکنم. باید تلاش کنم. من باید تلاش کنی تا بازی رو میبوسم. تلاش کنی تا تلاش کنم. باید بخونم که بدونم من چیزی نمیدونم. باید عوض بشی. اگه عوض نشی، اگر سعی نکنی که عوض بشی، مجبوری عوضی بشی. تا بفهمم که بارو گم شو بابا. واقعا شعور در وجودت وجود نداره. بازم میبوسمش. به به. خدافظ. باریکلا. شما خدافظ. آقا پرهام سلام. سلام. اراده خوبی سلامتی؟ تو دیگه بکنم اینو میدونی چیه؟ بله من میدونم. این چیه؟ این وقتی که در یوتیوب 100,000 تایی میشین اینو از طرف آمریکا به شما تقدیم میکنم. من میدونستیم من چقدر دوست و رفیق همسن پرهام دارم. کسایی که منو دنبال میکنن خیلی هاشون همسن پرهامن و تینیج به شما میگن دیگه. تینیج به کسایی که سنشون پایینه میگن تینیج، درسته؟ و اینکه من اونقدر شما رو دوست دارم و من نوکر شما و اونقدری من عاشق شما. مرسی که منو نگاه میکنید. و دیگه شماها دیگه اینو میدونین دیگه چیه. همسنای شما همه اینو بلدن. و خیلی امروز پرسیدم بلد نبودن. نمیدونستن این لوح خفن یوتیوبه. من یه بار دیگه میبوسم. من میبرم به بالای سرم. شما هم دست بزنید. دست لا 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 لا. بس. خانم عثمانی بودم. شما میدونید این چیه؟ این لوگو یوتیوب. خب چیه الان چی نوشته؟ اسم شماست حامد طبیب. خب بعد چی؟ 100,000 تایی شدی؟ آره مبارک باشه. مرسی. این لوح نقره‌ای یوتیوبه که به خاطر 100,000 تایی شدن به من دادن. مبارک باشه. مرسی. دست شما درد. جان؟ شیرینی. شیرینی نه. مرسی دست شما درد. قربان شما متشکرم.
من یه سوال حالا ازت میتونم بپرسم شما میدونین چیه؟ بله. چیه؟ آرم یوتیوب که چقدر شدی نمیدونم. خب بخون 100,000 تا. مرسی. مبارک باشه. قربون شما. یه دست ان شاءالله بیشتر بشه. مرسی. زنگ آخر فصل بعدی نمیاد. چرا؟ نمیدونم. خب بخون 100,000 تا. مرسی. مبارک باشه. قربون شما. یه دست ان شاءالله بیشتر بشه. مرسی. زنگ آخر فصل بعدی نمیاد. چرا همزمان که داره دست میزنه یه زنگ آخر بستم. مرسی. مرسی. آقا میدونین این چیه دوستان؟ کسی میدونه این چیه؟ رسمی کنه رفایی کنه آمنه کنه روی کنه بس کنه. سلامت. شما میدونین این چیه؟ چیه؟ صداتون خیلی پایینه. خب؟ از یوتیوب شما دریافت کرد. چیه خب این؟ پا گرفتی؟ آفرین آره. این لوح نقره‌ایه. مامان نمیدونستم؟ من نمیدونستم. این لوح نقره‌ایه که یوتیوب به من داده به خاطر صدقه شدم. مرسی متشکرم. از شما در بابت موفقیت. قربان شما متشکرم. مرسی قربان شما. بله. سلام خیلی مخلصم. شما میدونید این چیه؟ آره. میدونید این چیه؟ نه چیه؟ شما خب نمیدونید نه؟ نه مرسی دست شما درد نکنه متشکرم. این لوح نقره‌ای یوتیوبه به خاطر 100,000 نفر شدن من واسه من فرستادم. آره مرسی عزیزی قربان شما متشکرم عزیزی بعد شما مرسی دم شما اجازه تو رو فالو نکردم. مرسی دستش اشکال نداره بعدش سر چرا من نمیدونم واقعا شانس چرا واقعا من شما رو فالو نمیکنم؟ چون ما شما رو فالو نمیکنیم. Susmaz gönlümün yarası çık gel al. ممنونم. یه نفر تو رو خدا فالو کنه مرسی قربان